من با اون برادرانی که از دور و نزدیک ایستاده در پشت اکران ایستاده راهبریت جمهوری مقامات و خلق وارخ را گناهکار میکنند مراجعت مینمایم. از دور گپ زدن آسان. اگر شما مرد هستید، اگر شما تاجیک هستید، اور و ناموس دارید، مرحمت بیایید با چشمان خود اولا ببینید که حکومت جمهوری مقامات جمهوری همه در پهلوی خلق وارخ هستند. چقدر آبادی شده ساده است و چقدر حکومت و مقامات مردم وارخ را دستگیری می نمایند. افسوس که شما به جای اون که ما را دستگیری کنید در پهلوی ما باشید، از دور ایستاده بر آتش اغوای و جنجال روغن می ریزید. این کار شما نغز نیست. شما خود را تاجیک می شمارید. اگر تاجیک باشید در پهلوی ما باشید. سنگ ملامت به سر راهبریت مقامات خلق تاجیک نزنید. شما خدمت خرسانه کرده سادید. شما خود را تاجیک می شمارید، باور ناموس می شمارید، ولی در شبکه‌های اجتماعی این نواره که شما نشر کردید یک سال پیش روی نوار آمدگی بود. ما البته این گفتاری تشریف را محکوم میکنیم، لیکن از نو و گذاشته مقامات تاجر را گناهکار کردن خطاست. وقتی که نهضتیان این نوار تشریف را در شبکه اجتماعی پهن کردن، ما خوب فهمیدیم که اون نهضتیان نیتی پاک ندارند. اگر نیتی پاک می داشتند ما را حکومت تاجیکستان را دستگیری میکردند. با این رفتار خود آنها نشان دادند که میخواهند با چی راهی نباشد بین قرقیز تاجیک ماجرا باشد و آنها به منفعت خود رسند، ولی آنها هیچ وقت به نیت ناپاک خود نخواهند رسید.